امروز قرار روایت زن بارداری رو بشنوید که بدن برهنش توی حمام خونه پیدا میشه و علت فوتش به شدت مرموزه. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید اولین ویدیو رو لایک کنید و تا آخرش با من باشید. بریم به 26 آذر سال 1403 استان همدان، نهاوند. ساعت 9 صبح روز دوشنبه 26 آذر زهرا با مادرش تماس میگیره و بهش میگه برای شب یلدا آخر همین هفته منتظرتونم. خانواده حسین رو هم دعوت کردم. حسین قصد داره سورپرایزتون کنه. الان دارم میرم حمام، اما ساعت 10 به بعد خودم باها تماس میگیرم. نگران نشی. اما با گذشت 4 ساعت هیچ خبری از زهرا نبود. نه تماس‌های مادرش رو جواب میداد و نه پیام‌هاش رو. برای همین خانواده زهرا به شدت نگران و پیگیرش شدن. زهرا و حسین 4 سال پیش با هم ازدواج کرده بودن و این یک ازدواج خانوادگی بود. در واقع حسین نوه خاله زهرا بود. شغل درست و ثابتی نداشت و هر کاری که بهش پیشنهاد میشد قبول میکرد و انجامش میداد. از طرفی حسین به مدت 2 سال در تلاش بود که توی اینستاگرام تبدیل به یک بلاگر معروف بشه و تولید محتوا میکرد، اما به سبکی متفاوت تا بتونه تبلیغات بگیره و زندگیش رو بهتر پیش ببره. جملات اینستاگرامی رو روی یک کارتون می نوشت و توی فضای عمومی می ایستاد و عکس می گرفت و توی پیجش پست می کرد. به اسم آقای کارتونی توی اینستاگرام فعالیت می کرد. 3 تا پیج مختلف داشت، اما با همین محتوا و این 3 تا پیج روی همدیگه نزدیک به 3000 تا فالوور داشت، اما از این پیج ها حتی 1 ریال هم درآمد نداشت. با وجود اینکه 4 سال از ازدواجشون میگذشت، مشکلات مالی به شدت بهش فشار می آورد و از طرف خانواده خودش هم به هیچ عنوان حمایت مالی نمیشد و میشه گفت که یه جورایی از پس هزینه‌های زندگی بر نمی اومد، چون تخصص خاصی هم نداشت. خانواده زنش گاهی اوقات به زندگیشون کمک‌های مالی می‌کردن، اما شخصیت حسین به کل عوض شده بود و دیگه اون پسر مسئولیت پذیر سابق نبود و همه متوجه شده بودن که حسین از زیر بار مسئولیت زندگی داره فرار میکنه. شایدم از این زندگی خسته شده، چون فشارهای مالی به شدت روش زیاده و دیگه مثل اوایل زندگیشون، دوران آشناییشون یا عقدشون، یه پسر مسئولیت پذیر نیست. از طرف دیگه این محتوایی که توی اینستاگرام منتشر میکرد اصلاً به نظر خانواده و دوستاش بامزه نبود و پشت سرش خیلی مسخرش میکردن. فامیل هم میذاشتن پای کم سن و سال بودنش. حسین متولد سال 74 بود و زهرا متولد سال 80. با وجود اینکه 4 سال از زندگی مشترکشون میگذشت، حسین به طور کاملا جدی از زهرا خواسته بود به هیچ عنوان باردار نشه و از بارداریش جلوگیری کنه، چون از نظر حسین الان وقت مناسبی برای پدر شدنش نبود و بر این باور بود که نمیتونه پدر خوبی برای بچه هاش باشه. هر جا میشست و هر کی در رابطه با بچه دار شدن این زوج صحبت میکرد یا ازشون میپرسیدن پس کی قراره ما نوه دار شیم، حسین عصبی میشد و شروع میکرد به پرخاش کردن و میگفت مگه دیوانم؟ خودم تو خرج زندگی موندم، یه نونخور دیگه اضافه کنم؟ چندین بار توی جمع‌های خانوادگی خطاب به عزیزانش گفته بود آرزوی پدر شدن من و نوه‌دار شدن رو به گور میبرید. ما اصلا قصد بچه دار شدن نداریم. شما بچه آوردید، چه گلی به سرتون زد که من بچه بیارم؟ نمیشه دقیق گفت که علت این پافشاریش برای پدر نشدن چی بوده، اما این رو میدونیم که خیلی از بچه ها توی کودکی وقتی از سمت پدر یا مادرشون لطمه های وحشتناک عاطفی میخورن، توی بزرگسالی سعی میکنن بچه دار نشن، به خاطر اینکه میترسن شاید 1% تبدیل بشن به یکی شبیه به مادر یا پدر خودشون. بعضی وقتا هم توی بزرگسالی به خاطر آسیب‌های روحی که بهشون وارد شده تلاش میکنن بچه دار نشن تا اون آسیب‌هاشون رو به نسل بعدیشون منتقل نکنن. عده دیگه هم هستن که از بچه دار شدن جلوگیری میکنن، صرفاً به خاطر اینکه در آینده غرور خودشون،
خورد نشه، چون میترسن نتونن نیازهای بچهشون رو رفع کنن یا در آینده حمایتش کنن و همه اینها بهشون حس ناکافی بودن یا بی‌عرضگی رو منتقل میکنه. باعث میشه به جای اینکه از حضور اون بچه توی زندگیشون لذت ببرن، با دیدن اون بچه بیشتر عذاب بکشن و احساس کنن که چقدر ناتوان و بی‌عرضن در مقابل برطرف کردن نیازهای خانوادهشون. جالبه که حسین به هیچ عنوان اجازه اظهار نظر توی این زمینه رو به زهرا نمیداد و این تصمیم رو خودش به تنهایی گرفته بود و چون خودش بچه دوست نداشت، زهرا هم حق نداشت بچه داشته. اما زهرا هم مثل خیلی از خانم‌های دیگه دوست داشت مادر شدن رو تجربه کنه و هر بار ناخواسته احساسات درونیش رو به حسین در رابطه با بارداری میگفت، حسین عصبی میشد و پرخاش میکرد و با زهرا درگیر میشد. توی دعواها به زهرا میگفت مگه کوری؟ وضعیت زندگی خودمون رو نمیبینی؟ از پس هزینه‌های خودمون بر نمیایم. چجوری یه بچه دیگر رو بیاریم تو زندگیمون وقتی پولی نداریم براش خرج کنیم؟ من به هیچ عنوان از پس این مسئولیت بر نمیام. به هیچ عنوان دیگه حرفشم نزن. زهرا دختر آروم و مظلومی بود و برای اینکه آرامش زندگیشون به هم نریزه و بتونه آرامش حسین رو تأمین کنه، سعی میکرد ادامه نده و این موضوع رو بپذیره و از طرفی توی هزینه‌های زندگی به حسین کمک میکرد. توی خونه کار میکرد، توی خونه سفارش میگرفت، بسته بندی میکرد و به حسین میداد تا اونها رو به ترمینال ببره، تحویل راننده بده و اونها رو به شهرهای دیگه ارسال میکرد. درآمدی که از کارش به دست می آورد رو سعی میکرد پس انداز کنه، اما گاهی اوقات حسین به زور اون پول رو هم از دستش در می آورد. مثل خیلی از خانواده ها یا زوج های دیگه، این زوج هم با هم مشکلات زیادی داشتن، اما توی این مشکلات زهرا هیچ وقت با حسین قهر نمی کرد یا خونه رو ترک نمی کرد یا اگر مشکلات شدیدتر می شد یا دعواهای بدتری بینشون رخ می داد، حتی به خودش اجازه نمی داد که از شوهرش شکایت کنه. همیشه با دندون روی جیگر گذاشتن و سرپوش گذاشتن روی اخلاق و اعمال بد حسین تلاش میکرد زندگیش رو حفظ کنه. کم کم حسین متوجه شده بود که حضور خودش به تنهایی توی محتوای پیج اینستاگرامش کافی نیست. برای همین زهرا رو هم وارد محتوای پیجش کرد و با هم دیگه عکس میذاشتن و پست میکردن. اما به هیچ عنوان اشاره‌ای به این نکرده بود که این دختر زن منه و ما 4 ساله زندگی مشترک داریم. این ازدواج یک ازدواج از روی عشق و عاشقی نبود، بلکه یک ازدواج کاملا سنتی بود. خانواده خاله زهرا اون رو دورادور به حسین نشون دادن و حسین پسندیده بود و زهرا هم بعد از خواستگاری نظرش مثبت بود. جالبه که از خواستگاری تا عقدشون این 2 نفر با هم هیچ مشکلی نداشتن و میشه گفت یه جورایی طبیعیه، چون توی این دوران همه آدم‌ها یک شخصیت کامل از خودشون به طرف مقابل نشون میدن و سعی میکنن بهترین ورژن خودشون باشن، حتی چیزهایی که نیستن ولی دوست دارن باشن. اما متأهلین قطعاً این رو خیلی بهتر درک میکنن که بعد از اینکه زندگی مشترک شروع میشه و شما با طرف مقابلتون وارد یک خونه میشین و زیر یک سقف زندگیتون رو شروع میکنین، نقاب‌ها از روی چهره‌ها برداشته میشه و با شخصیت اصلی طرف مقابلتون روبرو میشین، حالا چه خوب یا چه بد. بعد از گذشت 1 سال مشکلات ریز و درشت توی زندگیشون شروع میشه و زهرا همیشه حواسش به این بود که کار خطایی انجام نده که یه وقت حسین عصبی شه یا بهش پرخاش کنه و میشه گفت یه جورایی زهرا از حسین میترسید. خانواده زهرا هم براشون عجیب بود که چطور ممکنه پسر به اون خوبی الان تبدیل شده به یک پسر پرخاشگر، زورگو و عصبی. اواسط مهر سال 1403 توی یک مکالمه تلفنی بین زهرا و مادرش، زهرا درد و دل میکنه و به مادرش میگه که این ماه عادت ماهیانه نشدم و احساس میکنم که شاید باردار باشم، اما حتی میترسم برم تست بارداری بخرم. مادرش با شنیدن این موضوع خوشحال میشه،
میگه خیره، امیدوارم سالم باشه. همین فردا برو یه تست بگیر، خبرشو به منم بده. زهرا روز بعدش با استرس به داروخانه میره، تست رو میخره و به خونه بر میگرده تا انجامش بده و مطمئن شه که به هیچ عنوان باردار نیست. اما یه احساسی ته دلش بهش میگفت شک نکن که بارداری. اما از طرفی ترس داشت که نکنه 1% باردار باشم، چون واکنش حسین به این اتفاق میتونه خیلی وحشتناک باشه. تست رو انجام داد و همونطوری که فکرشو میکرد و انتظار داشت، بله، تستش مثبت بود. اما باورش نمیشد. برای همین با مادرش تماس گرفت و بهش گفت تست بارداری خونگی که انجام دادم متاسفانه مثبته. اما شنیده بود این تست ها درصد خطای بالایی داره و احتمال اینکه مثبت نشون بده ولی کاذب باشه خیلی زیاده. مادرش بهش میگه نگران نباش، فردا به بهانه خرید کردن و اینکه قراره بیای خونه ما میام دنبالت، با هم میریم آزمایشگاه، آزمایش خون میدی، دیگه بتای خونت اشتباه نمیکنه. آزمایش هم میدن و این بار هم آزمایش بارداری مثبت بود. مادر زهرا از مادر بزرگ شدنش به شدت خوشحال بود، اما زهرا بغض شدیدی توی گلوش بود و سعی میکرد چیزی نگه و بروز نده. بالاخره مادر زهرا ازش پرسید چرا انقدر به هم ریخته ای؟ چرا انقدر بغض میکنی؟ داری مادر میشی، باید خوشحال باشی. زهرا با همون بغضی که توی گلوش بود به مادرش میگه حسین اگر بفهمه آشوب به پا میکنه. میدونی که با بچه دار شدنمون مخالفه. بارها به من گوش زد کرده بود که حامله نشم. الان اگر بشنوه از چشم من میبینه. چون با هم اتمام حجت کرده بود که باید جلوگیری کنم و نباید حامله شم. مادرش میگه درسته، معلوم نیست چه واکنشی نشون میده، اما اونم پدر شده، حق داره که بدونه. حالا کی بهش میگی؟ زهرا تصمیم خودش رو گرفته بود، میخواست برخلاف نظر حسین که نمیخواست پدر بشه این بچه رو نگه داره و از بارداریش به حسین چیزی نگه تا یه زمانی سپری بشه و دیگه سقط جنین یه مقدار غیر ممکن بشه و بعد بهش خبر بده که داره پدر میشه و اون لحظه حسین مجبوره پدر شدن رو بپذیره. آذر ماه بود و الان زهرا 3 ماهه بارداره. ویارها شروع شده و حالت تهوع، عادت ماهانه نشدنش موضوع جدیه که حسین بهش شک کرده. با تکرار شدن این حالت تهوعها حسین شکش بیشتر میشه و از زهرا میپرسه چیه؟ چی شده؟ نکنه حامله ای؟ زهرا بهش قاطعانه هیچ جوابی نمیده و حسین توقع داشت زهرا خیلی قاطعانه بگه نه بابا، حاملگی چیه؟ من اصلا قصد بارداری ندارم. اما با تردید و صدای لرزون بهش جواب میده نمیدونم، خدا میدونه. حسین بهش میگه کاری نداره، الان معلوم میشه و بدون اینکه حرف دیگه‌ای بزنه از خونه خارج میشه و بعد از 10 دقیقه برمیگرده خونه و یک پلاستیک توی دستش بوده. پلاستیک رو باز میکنه و از توش یک بسته بیبی چک در میاره. تست بارداری رو باز میکنه، به زهرا میده و بهش میگه بیا ببینیم حامله ای یا نه. زهرا تست رو از دستش میگیره و میره به سمت دستشویی تا اون رو استفاده کنه، اما حسین بهش میگه نه، تنهایی نه، منم باهات میام، میخوام نتیجه تستتو ببینم. حسین به قدری از پدر شدن میترسید و به زهرا بی‌اعتماد بود که میخواست توی دستشویی بالا سر زهرا وایسه و مطمئن شه که زهرا به جای ادرار برای تست بارداری آب یه وقت نریزه و تست منفی نشون بده. بعد از اینکه زهرا تست رو انجام میده، حسین تست رو از دست زهرا میقاپه و بهش چشم میدوزه تا لحظه‌ای که مطمئن شه تست زهرا منفیه. اما باورش نمیشد. تست بارداری زنش داشت علامت مثبت رو نشون میداد و این یعنی حسین پدر شده. در این حین زهرا از نگرانی و ترس و اضطراب داشت میلرزید و گریه میکرد. انگار خودش به تنهایی باردار شده و حسین هیچ نقشی توش نداشته و الان میترسه که مؤاخذش کنه. حسین بهش میگه نگران نباش، چیزی نیست، حامله ای، خودم برات قرص میگیرم،
سقطش کنی. زهرا که هنوز در حال گریه کردن بود، یک لحظه ترسش میریزه و خسته میشه از این همه پنهانکاری بابت بارداری که هر دو نفر مسئولشن و خسته شده بود از این احترام‌های الکی که توی این مدت بابت پدر نشدنش به حسین گذاشته بود. خودش رو جمع جور کرد و به حسین گفت من نمیخوام این بچه رو سقط کنم. قصد دارم نگهش دارم. الان 3 ماهشه. در واقع زهرا قصد داشت 3 ماهگی رو رد کنه و بعد خانواده حسین رو دعوت کنه در حضور اونها خبر بارداریشو به حسین بده تا واکنش بدی نشون نده و با دیدن ذوق پدر مادر خودش دست از اون افکارش برداره. بعد از شنیدن حرفهای زهرا حسین یکم پرخاش کرد، اما با گذشت چند لحظه نظرش عوض شد و به زهرا گفت باشه، میخوای بچه رو نگه داری؟ نگهش دار، سقطش نکن، اما به خانوادت حرفی نزن چون قصد دارم خانواده هامونو غافلگیر کنم. زهرا جا میخوره از اینکه حسینی که سالها با بچه دار شدن مخالف بود الان چطور یهو انقدر با احساس شده. قصد سورپرایز کردن خانواده هامون رو به مناسبت بارداری من داره. وای خدای شکرت، بالاخره پدر شدن رو پذیرفت. به حسین میگه چه خوب، آخر همین هفته جمعه شب یلداست، خانواده هامونو دعوت میکنم تا شب یلدا دور هم جمع شیم تا بتونی سورپرایزشون کنی. بعد از این مکالمات حسین از خونه خارج میشه و زهرا طی یک تماس تلفنی با مادرش قضیه شک کردن حسین به بارداریش رو کامل برای مادرش توضیح میده که خود حسین براش تست بارداری خریده، بالای سرش توی توالت وایساده تا تست رو انجام بده. وقتی متوجه شده زهرا بارداره بهش گفته باید بچه رو سقط کنی. اما به محض اینکه بهش گفتم میخوام بچه رو نگه دارم و قصد سقط کردنش رو ندارم آروم شد و پذیرفت، اما به هم گفت قصد داره شما و خانواده خودش رو سورپرایز کنه. ازم خواست به شما هیچ حرفی نزنم و بهتون خبر ندم. جمعه برای شب یلدا که اومدید خونمون وانمود کنید از هیچی خبر ندارید. بعد از پایان تماس زهرا و مادرش توی روز 26م مادرش نگران میشه که این دختر قرار بود ساعت 10 صبح به من دوباره زنگ بزنه. الان 4 ساعت گذشته و هیچ خبری ازش نیست. حتی پیام هام رو نمیبینه و جواب نمیده. برای همین با حسین تماس میگیره و بهش میگه من هرچی با خونه تماس میگیرم به گوشی زهرا زنگ میزنم یا مسیج میدم جوابمو نمیده، یه سر به خونه بزن، من نگران حالشم. نیم ساعت بعد حسین با مادر زهرا تماس میگیره و بهش اطلاع میده وقتی به خونه رسیده بدن برهنه زهرا رو زیر دوش باز آب در حالی که بیهوش بوده پیدا کرده و الان توی مسیر بیمارستانن. خانواده زهرا خودشون رو به سرعت به بیمارستان میرسونن، اما متاسفانه دیر شده بود و توی برگه‌ای که توی اورژانس توسط پزشک‌ها پر شده بود توضیحاتی در رابطه با زهرا قید شده بود که بیمار یعنی زهرا توی مسیر بیمارستان فوت شده و متاسفانه کادر پزشکی نتونسته بودن نجاتش بدن و طبق اظهارات همراه بیمار یعنی حسین توی اون برگه قید شده بود که بیمار بر اثر گاز گرفتگی فوت شده. اما پزشک با بررسی کردن جسد زهرا متوجه موضوع عجیبی میشه و کسی که با گاز مونوکسید کربن خفه میشه و فوت میکنه جسدش یک سری علائم داره. تغییر رنگ پوست، کبودی دستها، دور لب یا حتی سر انگشتها، اینها همه علائمی هستند که فردی که با این گاز مسموم میشه باید بهش دچار شده باشه. زهرا پوستش کبود شده بود، اما این کبودی با کبودی که ناشی از مسمومیت با گاز مونوکسید کربن خیلی متفاوت بود و کبودی های دست و دور لب یا حتی سر انگشتها کمی دیده میشد، اما خیلی واضح نبود. چیزی که مهم بود و نظر پزشک رو جلب کرده بود
آثار درگیری و کبودی توی بدن این جسد بود. از طرفی یک جای قرمزی و کبودی روی گردن جسد دیده میشد که دقیقاً به شکل جای یک دست خون مرده شده بود و همه اینها اصلاً طبیعی نبود و خبر از یک فاجعه ترسناک داشت. بعد از بررسی پزشک پای پلیس هم وسط کشیده میشه و توی این شرایط احتمال خفگی با گاز کاملا رد میشه و پرونده قتل برای زهرا باز میشه و پلیس میره سراغ مظنون اصلی. توی این شرایط مظنون اصلی در واقع میشه همسر کسی که فوت شده یا به قتل رسیده. در واقع میرن سراغ حسین که توی بیمارستان حضور داشته. مثل بقیه مجرم ها اول ادعا میکنه که از هیچ چیزی خبر نداشته و اصلا توی خونه نبوده، اما بعد از 4 ساعت به قتل وحشیانه همسرش اعتراف میکنه. حسین میگه با زهرا بحث شدیدی کردم. اون کاملا در جریان بود. من قصد پدر شدن ندارم، اما باردار شده بود و این موضوع رو 3 ماه از من پنهان کرده بود. صبح روز 26م رفتم ترمینال تا بسته های زهرا رو تحویل راننده ها بدم. وقتی برگشتم خونه متوجه شدم زهرا توی حمامه. رفتم سراغش و توی حمام با هم درگیر شدیم. سعی کردم به شکمش ضربه بزنم تا بچه سقط بشه، اما نظرم عوض شد و توی همون لحظه دستمو گذاشتم روی گردنش و تا جایی که میتونستم فشار دادم و همونجا زیر دوش آب خفش کردم، چون اینجوری احتمال زنده موندن اون بچه به 0 میرسید و وقتی از حمام بیرون اومدم چند دقیقه گذشت تا به خودم بیام و متوجه بشم دست به چه کاری زدم. 1 ساعت بعد تلفن خونه و تلفن زهرا مدام زنگ میخورد و من ترسیده بودم و جرئت نمیکردم جواب بدم. بعد از این اعترافات به پلیس تا این لحظه فقط 1 جلسه دادگاه براش تشکیل شده و توی اون 1 جلسه حرف جدیدی نزده و اتفاق خاصی هم نیفتاده. فقط 1 چیز جالب گفته. حسین توی دادگاهش گفته من اصلا بچه دوست نداشتم، قصد بچه دار شدن نداشتم. مادر زهرا هم در جواب این حرفش گفته خب تو باید اینو همون روز اول توی خواستگاری یا توی دوران آشنایی به دختر من میگفتی، شاید اصلا دختر من تو رو انتخابت نمیکرد. همچنین منتظر برگزاری جلسات بعدی دادگاهشون هستیم و خیلی جالبه که اینو بهتون بگم یه عده بر این باورن که بچه زهرا ممکنه زنده باشه و از بین نرفته باشه و لازمه اینو بهتون بگم جنینی که داخل شکم مادره از خون مادر تغذیه میکنه که طبیعتاً همتون این رو میدونید و وقتی گردش خون مادر متوقف میشه در واقع به اون جنین نه اکسیژن میرسه نه مواد غذایی. پس وقتی مادر فوت میشه اون هم به علت خفگی و این گردش خون قطع شده، چجوری بچه میتونه زنده باشه؟ پس به احتمال 90% اون بچه باید از بین رفته باشه، ولی امیدوارم 1% هم که شده زنده باشه. ناشکری کردن گاهی وقتا نادیده گرفتن نعمتاییه که خدا بهت داده و یه عده حاضرن برای به دست آوردن اون نعمت تمام ثروت و سلامتیشون رو بدن تا یک لحظه اون نعمتی که تو داری رو اونها داشته باشن. وقتی با وجود جلوگیری از بارداری خدا بهت یک فرشته میده و تو به جای اینکه قدر اون نعمت رو بدونی و شکرگزاری کنی تلاش میکنی اون نعمت رو از بین ببری و نادیدش بگیری، قطعاً عاقبت وحشتناکی رو تجربه میکنی. خیلی از زوجها به خاطر شرایط اقتصادی یا فرهنگ و شرایط کشورشون تصمیم میگیرن از باردار شدن جلوگیری کنن یا اصلا بچه دار نشن و در صورتی میشه این حق رو بهشون داد که این تصمیم هر دوشون باشه. اما وقتی با وجود جلوگیری از بارداری خدا بهت یک فرشته میده، اسم اون بچه رو بچه ناخواسته نذارید و در آینده بهش نگید تو یک بچه ناخواسته بودی و ما اصلا منتظرت نبودیم یا میخواستیم سقطت کنیم اما خب دیگه دیدیم خدا قهرش میاد تو رو نگه داشتیم.
این بچه های ناخواسته نیستن. اینها نعمت های خدان و در واقع من بهشون میگم بچه های خدا خواسته که خیلی هاشون تبدیل به استعدادهای درخشان میشن. و چیزی که به هیچ عنوان نباید فراموش کنیم اینه که اگر موجود زنده‌ای رو از بین ببریم، خونش زندگیمون رو به آتیش میکشه. ممنونم از اینکه تا این لحظه کنارم بودید. فقط 5 ثانیه زمان بذارید و نظرتون رو برام کامنت کنید و اگر این ویدیو یا ویدیوهای قبلی رو لایک کردید، شما برای من خیلی محترمید و مرسی.